اهل کاشانم، روزگارم بد نیست. پکنانی دارم، خورده هوشی، سر سوزن ذوقی. مادری دارم بهتر از برگ درخت، دوستانی بهتر از آب روان و خدایی که در این نزدیکی است. لای این شبوها، پای آن کاج بلند، روی آگاهی آب، روی قانون گیاه. من مسلمانم، قبله‌ام یک گل سرخ، جانمازم چشمه، مهرم نور، دشت سجاده من وضو با تپش پنجره ها می گیرم. در نمازم جریان دارد ماه، جریان دارد طیف. سنگ از پشت نمازم پیداست. همه ذرات نمازم متبلور شده است. من نمازم را وقتی می‌خوانم که اذانش را باد گفته باشد سر گلدسته سر. من نمازم را پی تکبیرة الاحرام علف می‌خوانم، پی قد قامت موج. کعبه ام بر لب آب، کعبه ام زیر عقاقی هاست. کعبه ام مثل نسیم می‌رود باغ به باغ، می‌رود شهر به شهر. حجرالاسود من روشنی باغچه است. اهل کاشانم، پیشم نقاشی است. گاه گاهی قفسی می‌سازم با رنگ، می‌فروشم به شما تا به آواز شقایق که در آن زندانی است دل تنهایی‌تان تازه شود. چه خیالی، چه خیالی؟ می‌دانم. پرده‌ام بیجان است. خوب می‌دانم حوض نقاشی من بی‌ماهی است. اهل کاشانم، نسبم شاید برسد به گیاهی در هند، به سفالینه‌ای از خاک سیلک. نسبم شاید به زنی فاحشه در شهر بخارا برسد. پدرم پشت دوبار آمدن چلچله‌ها، پشت دو برف. پدرم پشت دو خوابیدن در مهتابی. پدرم پشت زمانها مرده است. پدرم وقتی مرد آسمان آبی بود. مادرم بیخبر از خواب پرید. خواهرم زیبا شد. پدرم وقتی مرد پاسبانها همه شاعر بودند. مرد بقال از من پرسید چند من خربزه میخواهی؟ من از او پرسیدم دل خوش سیری چند؟ پدرم نقاشی میکرد. تار هم میساخت. تار هم میزد. خط خوبی هم داشت. باغ ما در طرف سایه دانایی بود. باغ ما جای گره خوردن احساس و گیاه. باغ ما نقطه برخورد نگاه و قفس و آینه بود. باغ ما شاید قوسی از دایره سبز سعادت بود. میوه کال خدا را آن روز می جویدم در خواب. آب بی فلسفه می خوردم. توت بی دانش می چیدم. تا اناری ترکی بر می داشت دست فواره خواهش می شد. تا چکویه می خواند سینه از ذوق شنیدن می سوخت. گاه تنهایی صورتش را به پس پنجره می چسبانید. شوق می آمد. دست در گردن حس می انداخت. فکر بازی می کرد. زندگی چیزی بود مثل یک بارش عید. یک چنار پرسار. زندگی در آن وقت صفی از نور و عروسک بود. یک بغل آزادی بود. زندگی در آن وقت حوض موسیقی بود. طفل پاورچین پاورچین دور شد. کم کم در کوچه سنجاقک ها. بار خود را بستم. رفتم از شهر خیالات سبک بیرون. دلم از غربت سنجاقک پر. من به مهمانی دنیا رفتم. من به دشت اندوه. من به باغ عرفان. من به ایوان چراغانی دانش رفتم. رفتم از پله مذهب بالا تا ته کوچه شک.
تا هوای خنک استغنا، تا شب خیس محبت رفتم. من به دیدار کسی رفتم در آن سر عشق. رفتم تا زن، تا چراغ لذت، تا سکوت خواهش، تا صدای پر تنهایی. چیزها دیدم در روی زمین. کودکی دیدم ماه را بو می کرد. قفسی بی در دیدم که در آن روشنی پرپر می زد. نردبانی که از آن عشق می رفت به بام ملکوت. من زنی را دیدم نور در هاون می کوبید. ظهر در سفره آنان نان بود، سبزی بود، دوری شبنم بود، کاسه داغ محبت بود. من گدایی دیدم در به در می رفت، آواز چکاوک می خواست و سپوری که به یک پوسته خربزه می برد نماز. بره ای را دیدم بادبادک می خورد. من الاغی دیدم یونجه را می فهمید. در چراگاه نصیحت گاوی دیدم سیر. شاعری دیدم هنگام خطاب به گل سوسن می گفت شما. من کتابی دیدم واژه هایش همه از جنس بلور. کاغذی دیدم از جنس بهار. موزه‌ای دیدم دور از سبزه، مسجدی دور از آب. سر بالین فقیهی نومید، کوزه‌ای دیدم لبریز سؤال. قاطری دیدم بارش انشا، اشتری دیدم بارش سبد خالی پند و امثال. من قطاری دیدم روشنایی می برد. من قطاری دیدم فقه می برد و چه سنگین می رفت. من قطاری دیدم که سیاست می برد و چه خالی می رفت. من قطاری دیدم تخم نیلوفر و آواز قناری می برد و هواپیمایی که در آن اوج هزاران پایی خاک از شیشه آن پیدا بود. کاکل پوپک، خالهای پر پروانه و بلور خورشید و هماغوشی زیبای عروسک با صبح. پله هایی که به گلخانه شهوت می رفت. پله هایی که به سردابه الکل می رفت. پله هایی که به قانون فساد گل سرخ و به ادراک ریاضی حیات. پله هایی که به بام اشراق. پله هایی که به سکوی تجلی می رفت. مادرم آن پایین استکانها را در خاطره شط می شست. شهر پیدا بود.